Hello guys, this is Reza. In this video, I review some common Farsi phrases for offering. Phrases are from this book, 1000 Most Common Farsi Phrases. چیزی لازم داری؟ چیزی لازم داری؟ چیزی لازم داری؟ چیزی نمیخوای؟ چیزی نمیخوای؟ چیزی نمیخوای؟ دوست داری چیزی بخوری؟ دوست داری چیزی بخوری؟ دوست داری چیزی بخوری؟ میخوای من در رو باز کنم؟ میخوای من در رو باز کنم؟ میخوای من در رو باز کنم؟ میتونی کمکم کنی؟ میتونی کمکم کنی؟ میتونی کمکم کنی؟ میتونم کمکت کنم؟ میتونم کمکت کنم؟ میتونم کمکت کنم؟ اجازه بده بهت کمک کنم. اجازه بده بهت کمک کنم. اجازه بده بهت کمک کنم. میخوای به تلفن جواب بدی؟ میخوای به تلفن جواب بدی؟ میخوای به تلفن جواب بدی؟ میخوای تلویزیون رو خاموش کنم؟ میخوای تلویزیون رو خاموش کنم؟ میخوای تلویزیون رو خاموش کنم؟ خوشحال میشم شما رو ببرم فرودگاه. خوشحال میشم شما رو ببرم فرودگاه. خوشحال میشم شما رو ببرم فرودگاه. یه فنجون قهوه میخورین؟ یه فنجون قهوه میخورین؟ یه فنجون قهوه میخورین؟ میخوای برم بیرون؟ میخوای برم بیرون؟ میخوای برم بیرون؟ اجازه بده باهات بیام. اجازه بده باهات بیام. اجازه بده باهات بیام. میخوای بری مسافرت؟ میخوای بری مسافرت؟ میخوای بری مسافرت؟ با ماشین من برو. با ماشین من برو. با ماشین من برو. Thank you for watching this video.